به نام خالق هستی. 48 قانون قدرت. نویسنده رابرت گرین، مترجم ساحل حسینی. قانون اول: هرگز از استاد دوری نکنید. داوری: قضاوت همیشه کاری می کند که کسانی که بالاتر از شما هستند احساس برتری کنند، در تمایل خود برای جلب رضایت و تحت تأثیر قرار دادن آنها در نشان دادن استعدادهای خود زیاده روی نکنید، وگرنه ممکن است برعکس این کار را انجام دهید. الهام بخش، ترس و ناامنی باشید. اربابان خود را درخشانتر از آنچه هستند نشان دهید تا به اوج قدرت برسید. سرپیچی از قانون. نیکولاس فوکه، وزیر دارایی لویی 14 در سالهای اول سلطنت، او مردی سخاوتمند بود که عاشق مهمانی‌های مجلل، زنان زیبا و شعر بود. همچنین او عاشق پول بود، زیرا سبک زندگی اسراف‌آمیزی داشت. فوکه باهوش و برای پادشاه بسیار ضروری بود. بنابراین زمانی که نخست وزیر ژول مازرین در سال 1661 درگذشت، پیش بینی میشد وزیر دارایی به عنوان جانشین معرفی شود. در عوض پادشاه تصمیم گرفت این موقعیت را لغو کند. این و نشانه‌های دیگر باعث شدند فوکه مشکوک شود که او در حال از بین رفتن است. بنابراین تصمیم گرفت با برپایی دیدنی ترین مهمانی که جهان تا به حال دیده بود خود و پادشاه را خوشنود کند. هدف ظاهری این حزب بزرگداشت تکمیل قلعه فوکه بود، اما کارکرد واقعی آن ادای احترام به پادشاه مهمان افتخاری بود. درخشانترین اشراف اروپا و برخی از بزرگترین ذهن‌های آن زمان، لافونتن، لاروشفوکول و مادام دوسویه، این مهمانی حضور داشتند. مویلر نمایشنامه‌ای برای این مناسبت نوشت که در پایان شب باید در آن اجرا می‌کرد. میهمانی با یک شام مجلل 7 غذایی آغاز شد که شامل غذاهایی از مشرق زمین بود که قبلا در فرانسه چشیده نشده یا غذاهای جدیدی که مخصوص برای شب درست شده بودند. این غذاها همراه با موسیقی بودند که فوکه برای بزرگداشت پادشاه سفارش داده بود. بعد از شام گردشگاهی میان باغ‌های قلعه وجود داشت. زمین‌ها و فواره‌هایی قرار بود الهام بخش ورثا باشند. فوکه شخصاً پادشاه جوان را از طریق آرایش هندسی درخچه‌ها و تخت‌های گل همراهی کرد. با رسیدن به کانال باغ‌ها شاهد آتشبازی بودند که به دنبال آن نمایش مویلر اجرا شد. میهمانی تا شب برگزار شد و همه قبول کردند که این شگفت‌انگیزترین مراسمی بود که تا به حال در آن شرکت کرده بودند. روز بعد فوکه از سوی دارتانیان، تفنگدار ارشد پادشاه، دستگیر شد. 3 ماه بعد به جرم دزدی از بیت المال کشور محاکمه شد. در واقع بیشتر دزدی‌هایی که متهم به آن شده بود از طرف پادشاه و با اجازه او انجام داده بود. فوکه مجرم شناخته و به منزوی ترین زندان فرانسه در ارتفاعات کوههای پیرینه فرستاده شد و 20 سال از زندگیش را در سلول انفرادی در آنجا گذراند. تعبیر: لویی 14 پادشاه خورشید مردی مغرور بود که می‌خواست همیشه در مرکز توجه باشد. او نمی‌توانست تحمل کند که وزیر داراییش
از تجملات پیشی گرفته است. لویی برای جانشینی فوکه ژان بابیت کولبر را انتخاب کرد، مردی که به خاطر خردگرایی و برگزاری کسل کننده ترین مهمانی ها در پاریس مشهور بود. کولبر مطمئن شد هر پولی که از خزانه آزاد می شود مستقیما به دست لویی می رود. با این پول لویی کاخی بسیار باشکوه تر از فوکه ساخت، کاخ باشکوه ورسای. او از همان معماران، دکوراتورها و طراح باغ استفاده کرد و در ورسای میزبان مهمانی هایی بود که حتی بیشتر از جشنی بودند که به قیمت آزادی فوکه تمام شد. اجازه دهید وضعیت را بررسی کنیم. عصر مهمانی، هنگامی که فوکه نمایشی با شکوه تر از قبل از به لوئیس ارائه داد، او این ماجرا را به عنوان نشان دادن وفاداری و ارادت خود به پادشاه تصور کرد. او نه تنها فکر می کرد که حزب او را به نفع پادشاه باز می گرداند، فکر می کرد که این امر سلیقه ارتباطات و محبوبیت او را نشان می دهد. او را برای پادشاه ضروری می سازد و نشان می دهد که نخست وزیر عالی خواهد شد. اما در عوض با هر یک از منظره های جدید و هر لبخند قدردانی که مهمانان به فوکه می دادند، اینطور به نظر می رسید که دوستان و رعایای او بیشتر مورد توجه وزیر دارایی هستند تا خود پادشاه و در واقع فوکه ثروت خود را به رخ می کشید. قدرت مهمانی مفصل فوکه به جای چاپلوسی لویی 14 غرور پادشاه را آزار داد. البته لویی این را به کسی اعتراف نمی کرد. در عوض بهانه‌ای مناسب برای خلاصی خود از شر مردی پیدا کرد که ناخواسته باعث شده بود او احساس ناامنی کند. سرنوشت همه کسانی که حس خود استاد را برهم میزنند، غرور او را سوراخ یا او را به برتری خود مشکوک می کند چنین است. وقتی عصر شروع شد، فوکه در اوج جهان بود تا زمانی که به پایان رسید او در پایین ترین نقطه بود. رعایت قانون. در اوایل دهه 1600 اخترشناس و ریاضیدان ایتالیایی گالیله خود را در موقعیتی نامطمئن دید. او برای حمایت از تحقیقات خود به سخاوت حاکمان بزرگ وابسته بود. بنابراین مانند همه دانشمندان دوره رنسانس گاهی اوقات اختراعات و اکتشافات خود را به حامیان برجسته آن زمان هدیه می‌داد. برای مثال یک بار او قطب نمای نظامی را که اختراع کرده بود به دوگ گونزاگا تقدیم کرد. سپس کتابی را درباره استفاده از قطب نما به مدیسی ها داد. هر دو حاکم سپاسگزار بودند و گالیله از طریق آنها توانست شاگردان بیشتری برای تدریس بیابد. با این حال مهم نیست که این کشف چقدر بزرگ بوده است، اما حامیان او معمولاً باید هدایایی به او پرداخت می کردند، نه پول نقد. این باعث ایجاد یک زندگی با ناامنی و وابستگی دائمی شد. او فکر می کرد که باید راه آسانتری وجود داشته باشد. گالیله در سال 1610 زمانی که قمرهای مشتری را کشف کرد به استراتژی جدیدی دست زد. او تصمیم گرفت به جای تقسیم اکتشاف بین حامیانش تلسکوپی را که استفاده کرده بود به یکی بدهد، کتابی را به دیگری تقدیم کند و غیره، همانطور که در گذشته انجام داده بود. تصمیم گرفت منحصراً روی مدیچی ها تمرکز کند.
او مدیچی ها را به یک دلیل انتخاب کرد. اندکی پس از آن که کوزیمی اولین سلسله مدیچی ها را تأسیس کرد، در سال 1540 مشتری را قدرتمندترین خدایان نماد مدیچی ها قرار داد. نمادی از قدرتی که فراتر از سیاست و بانکداری بود. سپس یکی از آنها را به هم مرتبط کرد، در واقع به روم باستان و خدایان آن. گالیله کشف قمرهای مشتری را تبدیل به رویدادی کیهانی برای بزرگداشت عظمت مدیچی ها کرد. مدت کوتاهی پس از کشف، او اعلام کرد که ستارگان درخشان، قمرهای مشتری، خود را در آسمانها عرضه کردند. همچنین گفت که تعداد قمرها 4 با مدیچی ها هماهنگ است و قمرها به دور مشتری میچرخند، زیرا این 4 پسر به دور کوزمی اول بنیانگذار سلسله میچرخیدند. بیش از تصادف این نشان داد که خود آسمان ها نشان دهنده برتری خانواده مدیچی هستند. پس از اینکه گالیله این کشف را به مدیچی ها تقدیم کرد، نشانی را سفارش داد که نشان دهنده مشتری نشسته روی ابری است که 4 ستاره در اطراف او میچرخند و آن را به عنوان نمادی از پیوند خود با ستارگان به کوزمی دوم ارائه کرد. در سال 1610 کوزمی دوم گالیله را فیلسوف و ریاضیدان رسمی دربار خود با حقوق کامل کرد. برای دانشمند این کودتای یک عمر بود. ایام الالتماس حمایت تمام شده بود. تفسیر: در یک حرکت گالیله با استراتژی جدید خود بیشتر از سالها التماس به دست آورد. دلیل آن ساده است: همه استادان می‌خواهند درخشانتر از افراد دیگر ظاهر شوند. آنها به علم، حقیقت تجربی یا آخرین اختراع اهمیت نمی‌دهند، بلکه به نام و جلال خود اهمیت می‌دهند. گالیله با پیوند دادن نام آنها با نیروهای کیهانی شکوه بی‌نهایت بیشتری به مدیچی ها بخشید، تا اینکه آنها را حامی برخی ابزارها یا اکتشافات علمی جدید قرار داد. دانشمندان از هوسبازی زندگی درباری و حمایت در امان نیستند. آنها نیز باید در خدمت استادانی باشند که بند کیف را در دست دارند و قدرت فکری زیاد آنها می تواند باعث شود که استاد احساس ناامنی کند، گویی او فقط برای تأمین بودجه آنجاست. شغلی زشت و پست. تهیه کننده یک اثر بزرگ می‌خواهد احساس کند که او چیزی فراتر از تأمین کننده مالی است. او می‌خواهد خلاق و قدرتمند ظاهر شود، حتی مهمتر از اثری که به نام او تولید می‌شود. به جای ناامنی باید به او جلال بدهید. گالیله با کشف خود اقتدار فکری مدیچی ها را به چالش نکشید یا آنها را به هیچ وجه تحقیر نکرد. او با همراستایی واقعی مدیچی ها با ستارگان آنها را میان دربارهای ایتالیا درخشان ساخت. او از استاد پیشی نگرفت، بلکه باعث شد که استاد از همه پیشی بگیرد. نکات کلیدی در قدرت: همه ناامنی دارند. وقتی خود را در دنیا نشان می دهید و استعدادهایتان را به نمایش می گذارید، طبیعتاً انواع کینه ها، حسادت ها و دیگر مظاهر ناامنی را برمی انگیزد. شما نمی توانید زندگی خود را با نگرانی درباره احساسات کوچک دیگران بگذرانید،
با این حال باید با کسانی که بالاتر از شما هستند رویکرد متفاوتی داشته باشید. وقتی صحبت از قدرت به میان می آید، شاید درخشش بیشتر استاد بدترین اشتباه باشد. خودتان را گول نزنید که فکر کنید زندگی از زمان لویی 14 و خاندان مدیچی تغییر زیادی کرده است. کسانی که در زندگی به مقام بالایی میرسند مانند پادشاهان و ملکه ها هستند. آنها میخواهند در موقعیت های خود احساس امنیت کنند و از نظر هوش، شوخ طبعی و جذابیت نسبت به اطرافیان خود برتری داشته باشند. این یک تصور نادرست کشنده و در عین حال رایج است که باور کنیم با نمایش و به رخ کشیدن استعدادها و توانایی‌های خود محبت استاد را جلب می‌کنید. او ممکن است تظاهر به قدردانی کند، اما در اولین فرصت شما را با فردی کمتر باهوش، جذاب و تهدید کننده جایگزین می کند. همانطور که لویی 14 فوکه درخشان را با کولبر بیمزه جایگزین کرد، مانند لویی حقیقت را نمیپذیرد، بلکه بهانه‌ای برای خلاصی از ظهور شما پیدا می کند. این قانون 2 قانون دیگر دارد که باید آنها را درک کنید. اولا شما می توانید ناخواسته از یک استاد پیشی بگیرید. استادانی هستند که نسبت به دیگران ناامن‌ترند، به طرز وحشتناکی ناامن. شما ممکن است به طور طبیعی با جذابیت و لطف خود از آنها پیشی بگیرید. هیچ کس به اندازه آستور مانفردی، شاهزاده فانستا، استعداد طبیعی نداشت. او که خوش‌تیپ‌ترین شاهزاده جوان ایتالیا بود، رعایای خود را با سخاوت و روحیه باز مجذوب خود کرد. در سال 1500 چزاره بورجیا را محاصره کرد. هنگامی که شهر تسلیم شد، شهروندان انتظار بدترین چیزها را از بورژیای ظالم داشتند که با این حال چزاره تصمیم گرفت از شهر نجات یابد. او به سادگی قلعه آن را اشغال کرد. هیچ کس از شهروندان را اعدام نکرد و به شاهزاده مانفردی 18 ساله در آن زمان اجازه داد که دربار او در آزادی کامل در آن زمان باقی بماند. اما چند هفته بعد سربازان مانفردی را به زندان رومی بردند. 1 سال پس از آن جسد او را از رودخانه تیبر، سنگی که به گردنش بسته بودند، پیدا کردند. بورگیا این عمل وحشتناک را با نوعی اتهام خیانت و توطئه توجیه کرد، اما مشکل اصلی این بود که او به طرز بدنامی بیهوده و ناامن بود. مرد جوان بدون تلاش از او پیشی گرفت. با توجه به استعدادهای طبیعی مانفردی، صرف حضور شاهزاده باعث شد بورگیا کمتر جذاب و کاریزماتیک به نظر برسد. درس ساده است: اگر نمی توانید جذاب و برتر باشید، باید یاد بگیرید از چنین هیولاهای غرور اجتناب کنید یا راهی بیابید که خصوصیات خوب خود را وقتی در جمع 1 سزار بورجیا هستید بی صدا کنید. دوم، هرگز تصور نکنید که چون استاد شما را دوست دارد می توانید هر کاری که بخواهید انجام دهید. کتاب‌های کاملی میتوان درباره علاقه‌مندانی نوشت که با بدیهی گرفتن موقعیتشان به دلیل جرأت درخشش بیشتر مورد توجه قرار گرفتند. در اواخر قرن 16 ژاپن مورد علاقه امپراتور هیدیوشی، مردی به نام سن نوریکیتو بود، هنرمند برتر مراسم چای که تبدیل به وسواس اشراف شده. یکی از
معتمدترین مشاوران هیدیوشی بود. او آپارتمان خود را در کاخ داشت و در سراسر ژاپن مورد تجلیل قرار گرفت. با این حال در سال 1591 هیدیوشی او را دستگیر و به اعدام محکوم کرد. در عوض ریکیو جان خود را گرفت. علت تغییر ناگهانی ثروت او بعداً کشف شد. به نظر می رسد که ریکیو دهقان سابق و بعداً مورد علاقه دربار مجسمه‌ای چوبی از خود ساخته بود که صندل‌هایی نشانه از اشراف پوشیده بود و ژست بلندی داشت. او این مجسمه را در مهمترین معبد داخل دروازه‌های کاخ قرار داده بود، در حالی که افراد سلطنتی اغلب از آنجا عبور می کردند. برای هیدیوشی این نشان می داد که ریکیو هیچ احساس محدودیتی ندارد. با فرض اینکه او از حقوقی مشابه بالاترین اشراف برخوردار است، فراموش کرده بود که موقعیت او به امپراتور بستگی دارد و به این باور رسیده بود که او آن را به تنهایی به دست آورده است. این یک اشتباه محاسباتی نابخشودنی از اهمیت خودش بود و هزینه آن را با جانش پرداخت کرد. نکات زیر را به خاطر بسپارید. هرگز موقعیت خود را بدیهی نگیرید و اجازه ندهید هیچ لطفی که دریافت می کنید شما را گرفتار کند. با آگاهی از خطرات برتری بر ارباب خود می توانید این قانون را تبدیل به نفع خود کنید. ابتدا باید چاپلوسی استاد خود را کنید. چاپلوسی آشکار می تواند مؤثر باشد، اما محدودیت هایی دارد، خیلی مستقیم و واضح است و برای سایر درباریان بد به نظر می رسد. چاپلوسی محتاطانه بسیار قدرتمندتر است. مثلا اگر از ارباب خود باهوشتر هستید، برعکس این به نظر بیاید، یعنی او را باهوشتر از خود نشان دهید. ساده لوحانه رفتار کنید به طوری که به نظر برسد به تخصص او نیاز دارید. مرتکب اشتباهات بی‌ضرری شوید که در دراز مدت به شما صدمه نمیزنند، اما این شانس را به شما میدهند که از او کمک بخواهید. استادان چنین درخواست هایی را دوست دارند. استادی که نمیتواند تجربه خود را به شما بدهد، در عوض ممکن است کینه و بدخواهی را متوجه شما کند. اگر ایده های شما خلاق‌تر از ایده های استادتان هستند، آنها را تا حد امکان به صورت عمومی به او نسبت دهید. روشن است که توصیه شما صرفاً پژواک نصیحت اوست. اگر در شوخ طبعی از ارباب خود پیشی بگیرید، اشکالی ندارد که نقش شوخی دربار را بازی کنید، اما او را در مقایسه سرد و ترسو نشان ندهید. در صورت لزوم شوخ طبعی خود را کم کنید و راههایی بیابید که او را عامل سرگرمی و شادی نشان می‌دهد. اگر به طور طبیعی از ارباب خود اجتماعی تر و بخشنده تر هستید، مراقب باشید ابری نباشید که جلوی درخشش او را از دیگران می‌گیرد. او باید به عنوان خورشیدی ظاهر شود که همه به دور آن میچرخند. قدرت و درخشندگی را ساطع می کند و مرکز توجه است. اگر در موقعیتی قرار بگیرید که او را سرگرم کنید، نمایش امکانات محدود شما ممکن است همدردی او را جلب کند. هر تلاشی برای تحت تاثیر قرار دادن او با لطف و سخاوت خود می تواند کشنده باشد. از فوکه یاد بگیرید یا بهای آن را بپردازید. در همه این موارد اگر نقاط قوت خود را به قدرت برسانید، پنهان کردن نقاط ضعف شما نیست،
با اجازه دادن به دیگران در پیشی گرفتن به جای اینکه قربانی ناامنی آنها شوید، کنترل خود را حفظ می کنید. همه اینها در روزی که تصمیم می گیرید از جایگاه پست خود بالاتر بروید مفید خواهند بود. اگر بتوانید مانند گالیله بیش از پیش در چشم دیگران بدرخشید، پس شما موهبتی الهی هستید و فوراً ترفیع خواهید یافت. تصویر: ستارگان آسمان. در هر زمان فقط یک خورشید میتواند وجود داشته باشد. هرگز نور خورشید را پنهان یا با درخشندگی خورشید رقابت نکنید، بلکه در آسمان محو شوید و راههایی برای افزایش شدت ستاره اصلی بیابید. قدرت: از برتری دادن به استاد بپرهیزید. همه برتری ها نفرت انگیز هستند، اما برتری یک رعیت بر شاهزاده اش نه تنها احمقانه، کشنده است. این درسی است که ستارگان در آسمان به ما می آموزند. آنها ممکن است با خورشید مرتبط و به همان اندازه درخشان باشند، اما هرگز کنار او ظاهر نمی شوند. شما نمی توانید نگران ناراحت کردن هر شخصی باشید، اما باید به طور انتخابی ظالم باشید. اگر مافوق شما یک ستاره در حال سقوط است، هیچ ترسی از درخشش او وجود ندارد. رحم نکنید. استاد شما در صعود خونسرد خود به قله چنین ظالمی نداشت. قدرت را بسنجید. اگر ضعیف است با احتیاط سقوط او را تسریع کنید. در لحظات کلیدی از او پیشی بگیرید. اگر او بسیار ضعیف و آماده سقوط است، بگذارید طبیعت مسیر خود را طی کند. خطر سبقت گرفتن از یک مافوق ضعیف را نداشته باشید. ممکن است ظالمانه یا کینه‌توز به نظر برسد، اما اگر ارباب شما در موضع خود محکم است و با این حال خود را تواناتر می‌داند، وقت بگذرانید و صبور باشید. این روند طبیعی چیزهایی است که در نهایت قدرت کمرنگ و ضعیف می شود. روزی استاد شما سقوط خواهد کرد و اگر آن را درست بازی کنید بیشتر زنده خواهید ماند و روزی از او پیشی خواهید گرفت. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.